به نام خدا. عزیزا، زهرا نعیمی هستم. هفته چندین ویدیو آموزشی را از طریق این کانال اپلود میکنم. اگر این درس برایتان مفید میباشد از کانال حمایت کنین. در درس گذشته ما بخش پیج ست، پاراگراف، ارنج اینا را خواندیم. چطور میتونیم از اینا استفاده کنیم؟ بخش مارجین بود، بخش اورینتیشن، سایز، کالم و همچنان بخش اینتن که حاشیه ها را تنظیم میکردیم و اسپیسینگ که پاراگراف های خود تنظیم میکردیم. مکمل بخش ها را ما خواندیم و امروز درس ما در بخش رفرنس است که رفرنس چی مورد استفاده را داره، از رفرنس در چی بخش ما استفاده میکنیم. بخش تیبل آف کانتین، فوت نوت، سایتیشن و کپشن مطالعه میکنیم و همچنین ایندکس. مکمل بخش ها را ما امروز توضیح خواهد دادیم و به صورت واضح با جزئیات تمام ولی مختصر و کوتاه که بیشتر وقت نگیره روی حاشیه نمیرویم. بخش رفرنس، در بخش رفرنس ما چیزی داریم به نام تیبل آف کانتین. یعنی چی؟ ما وقتی یک موضوع را می نویسیم، فکر کنین یک کتاب هست، یک کتاب را، یک لکچر را، یک ریپورت را وقتی شما میخواین داشته باشین، او باید دارای عناوینی باشه، او باید دارای فهرستی باشه که شما ببینین که در چی مواردی در او ذکر شده و از طریق از بدانین که شامل چی محتویات می باشه. و شما نیاز دارین که در موضوع ترتیب دادن عناوین باید اونا را قبل از قبل در قسمت ما اینجا ببینین یکی انفورمیشن دارم. مثلا اینجا موضوع یک عنوان دیگر را به نام کلاسی ای درد میکنم و این را یا از قسمت اد تکست بخش رفرنس بیاین لیبل بندی کنین کلاس ای و یا هم میتونین از بخش هوم بخش استایل ثبت کنین. اگر این کار نکنین در زمانی که میخواین فهرست مطالب رو ترتیب کنین برای شما نشان نخواهد داد چون ثبت نشده ورد نمیشناسن. کلاسی بی خدا نیز ما میایم از بخش رفرنس و یا هوم لیبل بندی میکنیم. لیبل هم و حال دوستان ما در صفحه خالد اینجا فهرست منابع خود مکمل میتونیم که از بخش تیبل آف کانتین ترتیب بدیم که در ورد به صورت پیش‌فرض چند نمونه رو با ما اینجا خودش آورده. ما مثلا از این بخش استفاده ببینیم انفورمیشن کلاس A کلاس B و یا هم به صورت کاستوم خود ما میتونیم که استقرار بیاریم، مثلا پیج نمبر باشه یا نباشه و یا هم اصلا مثلا در چند میتونیم فرمتش کلاسیک انتخاب کنیم. یوز هایپرلینک اگر این انتیک باشه ما میتونیم که اصلا ما را لینک نمیتن عناوین ما بدون لینک ایجاد میشه نمیتونیم وقتی سر عناوین خود کلیک کنیم نمیتونیم به بخش مربوطه بریم یا سوال ببینیم هیچ پیج نمبر نام دو کدام فرمت خاص نداشته و فعلا لینک هم ایجاد نشده. ولی نخیر میخوایم لینک هم داشته باشیم یک چیرم برای ما نشان بده یک فرمت خاص. بله یوز لینک به صورت پیش فرض یوز هایپرلینک به شما ورد از قبل قرار میدن. یک مورد دیگر هم باید اضافه کنم تیبل ما زیباتر شده. از اینجا بیاین یک ارتباط بکنین اینا رو با هم ببینین این شکل زیباتر شد. حالا اگر سر هر کدام از این شکل ببینین لینک داره لینک میگیره و ما چند عنوان دیگر را اضافه میکنیم که ببینیم در صورتی که عناوین ما بیشتر شود در اون صورت باید چیکار کنیم. مثلا کلاسی میایم بخش رفرنس اد لیبل و اینجا کلاس سی را داریم نخیر نداریم پس میایم از قسمت ابدیت تیبل and type. اوکی ببین کلاس سی هم اضافه شد. اینی بود تیبل آف کانتین که میتونین اگر تیبل آف کانتین خود نداشته باشین پس از اینجا بگین ریموو تیبل آف کانتین کاملا صفحه ما را پس میکنیم و یا نخیر داشته باشین بهتر است که بفهمیم که در این چپتر ما چی نوشته کردیم. حال دوستان میاین در قسمت انزرت در قسمت انزرت فوت نوت میخواین در اینجا در همین صفحه خود در پایان همین صفحه خود دوستان در این قسمت میخواییم که اطلاعات بیشتر در مورد ویدیو داشته باشیم. از انزرت فوت نوت استفاده میکنیم. ببینید اینجا ویدیو منظورم از چی است؟ آنلاین ویدیو است. ببینید اینجا یک نمبر داد نمبر یک این بار قسمت میخوایم
چی کنیم در این قسمت کلیک معلومات بیشتر انزت فوتنوت کلیک it means به نام کیبورد از کیبورد تو مرا باید انتخاب کنم insert footnote شد. ولی این بار دوستان میخوایم در ختم چپتر ما در ختم چپتر ما نوت داشته باشیم. اوکی میکنین در این قسمت insert end note در ختم صفحه ببینید در ختم آمد insert end note به نام information و یا هم میتونین که پس برین در صفحه اول قسمت هیدن میخوایم یک insert end note اضافه کنیم به نام home page یا insert از قسمت insert شما میتونین که هیدر اضافه کنین یکم تو چیزی فرق بین فوتنوت و اندنوت دوستان اینجا فهمیدین چی بود؟ در فوتنوت ما رفتیم در ختم صفحه‌ای که موضوع ما قرار داشت معلومات درج کردیم ولی در اندنوت ما در ختم پایان خود پاراگراف ما یا خود نوت ما انتقال داد و از این قسمت میتونیم که نیاز است که برین به next footnote یا previous footnote ببینید شما رو به اینجا بعدا من میگم نخیر مرا بعدیش ببینید و وقتی انتخاب میکنین previous به این بخش ها و یا هم نخیر میگیم شما رو به endnote ببرم ببینید به این بخش ها و یا هم previous endnote ببرم و یا هم نخیر مکمل endnote ها را به شما ساحهش نشان میده از قسمت میتونید انتخاب کنین ببینید به این قسمت شما رو یا نخیر مکمل فوتنوت ها را به شما ساحهش نشان بده بله به این قسمت اینی بود بخشی فوتنوت ها که بسیار کاربرد داره و ما میتونیم از این استفاده کنیم در صورت نیاز. بخش سرچ این اوکی که میکنین صفحه اینجا ایجاد میشه بخش سرچ مثلا اینجا سرچ اوکی میکنم من میخوایم در مورد یک معلوماتی که از صفحه خود ضرورت داریم از اینجا بگیریم مثلا دیوایس ما نمیفهمیم معنیشه دیوایس اوکی میکنیم ببینیم device attainment or adapt for a particular purpose از این سرچ به اهداف استفاده کردیم در صورتی که اینترنت موجود باشه و در بخش انزر سایتیشن دوستان شما میخواین یک چپتر آماده بسازین و نیاز دارین از منابع مختلف جمع آوری کنین زمانی که از منابع مختلف جمع آوری میکنین باید اطلاعات نویسنده درج باشه اگر درج نباشه شما تخطی کردین در وقت چیکار مثلا این پاراگراف از یک منبع گرفتیم از یک کتاب گرفتیم وقت میاین از انزر سایتیشن add new source از اینجا انتخاب میکنی یک کتاب بوده شما از یک کتابی رو گرفتین نه از یک ریپورت و مثلا نام نویسنده احمد تایتلش کامپیوتر انفورمیشن و سالش رو درج میکنین سیتیش مثلا کابل بوده اوکی ببینیم احمد سال 2010 و اگر بخواین استایل متفاوت تر برش بتین از قسمت بخش استایل انتخاب میکنین که به چه شکل شما هم میخواین داشته باشین به این شکل باشه به این شکل بله به این شکل باشه این پاراگراف از یک جای دیگه ما گرفتم از این بار از یک راپوری رو ما گرفتیم میاین اد سورس ریپورت بوده از قسمت انتخابش میکنین مثلا رایان تایتلش چی بوده سافت ویر سالش مثلا 2019 بوده سال پابلیشش 2019 و شهرش مثلا بیو بله ببینید نفر دوم اضافه شد و در قسمت مش سورس از اینجا میدونید دوستان اینجا حذفش کنید یک مورد و یا دوباره احمد میخواین ادیت کنید سال 2019 نبوده سال 2015 نبوده 2016 بوده بله اوکی و یا هم میتونین جدید ایجاد کنین به این شکل ببینید اینجا نشان میده حالتی که اینجا ببینید و از قسمت بابلیوگرافی
دوستا شما وقتی نفر یک شخص میآید اطلاعات شما را میبینه یا میخوانه، از قسمت بابلیوگرافی میخواین که مکمل کسایی که از او اطلاعات جمع کردین اینا رو بر شما نشان بده. میایین زیر بابلیوگرافی ببینین احمد فلان فلان رایان سافتویر نیو 2019 به شکل با شما ظاهر شد با نام بابلیوگرافی و میتونین که این ذخیره کنین. نامش مثلا رفرنس باشه، رفرنس باشه. ما میخوایم با نام رفرنس بکشه. اوکی بله فعلا ذخیره شد. و همچنان فرد سومی را اگر بخواین چکن دوباره از اینجا اپدیت کانتنتس میشه دوباره اضافه شده. و یک مورد دیگه دوستا که شما در بخش انزرت کپشن میخواین یونیت بندی کنین، سکشن بندی کنین، بیشتر در کتاب انگلیسی از بخش میتونین استفاده کنین، مثلا سکشن اول، دوم، سوم، چهارم، پنجم، همینطور به ترتیب شما سکشن بندی کرده میتونین. مثلا من اینجا میخوایم سکشن بندی شده، میاین روی از اوکی میگین یک سکشن خاص رو خودتون میتین به نام یونیت اوکی. یونیت اول ایجاد شد، ببینین یک مقداری رو بیشتر میکنم. یونیت اول آمد و میخواین یونیت اولتون که اضافه شده است، بله این بار دیگه نیاز نیست شما بار بار بیاین اینجا انزرت کنین سکشن بندی رو، اتومات خودش در یونیت سه رفت. اوکی بخش بعدی رو یونیت دو رفت، بخش بعدی یونیت سوم و همچنان یونیت چهارم. ما 4 یونیت داریم، میتونین که هر بار با کلیک کردن یونیت ها اضافه شد. و میخواین که فهرست بجای این بار نمیخواین تیبل آف کانتنت باشه یا هم نباشه و یا اون طرفش میکنین بجای تیبل آف کانتنت میخواین یونیت ها را در اینجا فهرست وار نشانی کنین، نشان بدین. insert table of figures به چی شکل باشه، به این شکل باشه. بله اوکی ببین یونیت بندی شد و سر هر یونیت کلیک کنین شما رو به اون بخش میبره، لینک داده شد و بسیار راحتی. و یا هم نخیر ما میخوایم که یونیت پنجم هم اضافه کنم، این چطور چی شده؟ فقط از انزرت کپشن بیاین یونیت چهارم یک چی کنین انتر یونیت پنجم میخوایم در فهرست یونیت های ما باشه، فقط انزرت فیگرز اوکی میکنین. بعد یس تو آل یونیت پنجم هم اضافه شد. و یا هم دوستا از کراس رفرنس میخواین سر هر عنوان خود مشخصا یا سر هر عنوان یا فود نود یا این نود سر هر کدامش برین. ببینین ما اینجا فود نود داریم، بله این فود نود داریم آنلاین بوده. ایرا چی میکنین یک فود نود اینجا داریم، فود نود دوم داریم. و یا هم سر عناوین هدر ها انفورمیشن بوده، بله میخواین سر انفورمیشن ما رو ببرن. بله میخوایم عنوان دیگه خود کلاس ای را داشته باشیم. بله ببینین اینا لینک ایجاد شد از کلاس رفرنس شما رو به فود نود یا این نود و یا هم عناوین و یا هم کامنت ها به این بخش میبره به این شکل که در بخش انزرت نیست. کلاس رفرنس ما مطالعه کرده بودیم. این بار دوستا من یک نویسنده هستم و یا هم یک خواننده یک کتاب هستم، میخوایم نکات مهمش نشانی کنم. مثلا اینی پروف میخوایم نشانی کنم، یک مورد مهم است، میایین را از مارگن تری مارکش میکنین. بله این مارک شد. میخوایم اگزمپل هم نشانی کنم، بله میایین مارگن تری مارک شد. و یا هم قسمت اپلای ما 3 تا مارک اینجا نشانی میکنم که مارک شده مارک. بله اینا میخواین نشانی شد تا بعدا بتونین که دیگه نیاز نباشه مکمل کتاب یا چپتر مطالعه کنین، فقط میرین روی ایندکس ها و میبینید در ایندکس ها چی چیزا اضافه شده، چی موارد بوده که شما از اونجا بتونین که انزرت مکمل اطلاعات پیدا کنین. فقط انزرت ایندکس در ختم صفحه یا در هر جایی که در اول صفحه هر جایی که شما میخواین از اونجا میتونین استفاده کنین. در چند کالم باشه، یک کالم یا 2 کالم باشه، نخریم یک کالم بهتر است، پیش نمبر معلوم شه و استایلش هم مثلا کلاسیک باشه و اوکی. ببینین به این شکل اپلای اگزمپل به این شکل با ما نشان داده شد مکمل از قسمت ایندکس. اگر بخوایم ایندکس های بیشتر را داشته باشیم مثلا این نمونه را اینجا انتخاب میکنین، مارکش میکنین. اوکی بله و این بار
در بخشی که خود ایندکس ها رو اضافه کردین اوکی کنین و اپدیت ایندکس ببینین ایجاد شد. دوباره موردی که علاوه کرده بودیم در تیبل ما اضافه شد. دوستان اینی بود بخش ما. دوباره از اینجا سکشن بندی رو طرف میکنیم تا متن به صورت درست معلوم شود. از این قسمت متن ما به حالت عادی برگرده. دوستان اینی بود بخش رفرنس که به صورت مختصر با شما توضیح دادم از قسمت تیبل آف کانتنت و فوتنوت و موارد استفاده همه اینا را. امیدوارم درس برایتان مفید واقع شده باشه و تشکر، موفق باشه.